در روزگاری که زبان مردم آینه عقل و طنازی بود، حکایت‌هایی در دل تاریخ نقش بست که هنوز هم لبخند بر لب می‌نشاند. عبید زاکانی یکی از شاخص‌ترین چهره‌های طنز و نیش زبان ادبیات فارسی حدود سال 700 هجری در قزوین به دنیا آمد. دوران جوانی و بالندگیش رو در شیراز گذروند و در حدود سال 770 هجری چشم از جهان فرو بست. گفته میشه آرامگاهش در شهر دسفول قرار داره. در ویدیوهای بعدی با نگاهی دقیق‌تر و عمیق‌تر به زندگی، آثار و دنیای تند و تیز عبید زاکانی سر میزنیم. در این ویدیو 32 حکایت کوتاه، طنز و پرمعنا از عبید زاکانی برایتان آماده کردیم. پس اگه به طنز فاخر ایرانی علاقه‌مندی، با ما همراه باش. یاد خدای و پیامبر. شخصی از مولانا عضدالدین پرسید: چرا در زمان خلفا مردم ادعای خدایی و پیامبری زیاد می‌کردند اما اکنون چنین نیست؟ مولانا پاسخ داد: مردم این روزگار چنان گرفتار ظلم و گرسنگی شدند که نه خدا را به یاد می‌آورند و نه پیامبر را. حکایت حضرت یونس. پدر جوحا 3 ماهی بریان به خانه آورد. جوحا در خانه نبود. مادرش گفت: بیایید این ماهی‌ها را قبل از آمدن جوحا بخوریم. سفره را پهن کردند. جوحا آمد و به در زد. مادرش 2 ماهی بزرگ را زیر تخت پنهان کرد و 1 ماهی کوچک را آورد. جوحا از شکاف در ماجرا را دیده بود. وقتی نشستند، پدرش از جوحا پرسید: آیا حکایت یونس پیامبر را شنیده ای؟ جوحا گفت: از این ماهی بپرسم تا بگوید. سرش را نزدیک ماهی برد و گوشش را بر دهان ماهی گذاشت. سپس گفت: این ماهی میگوید که من آن زمان کوچک بودم. اکنون 2 ماهی دیگر که از من بزرگتر هستند زیر تخت پنهانند. از آنها بپرسید تا بگویند. عاقبت کسب علم. معرکه‌گیری با پسرش دعوا می‌کرد و می‌گفت: تو هیچ کاری نمی‌کنی و عمرت را به بطالت می‌گذرانی. چند بار به تو بگویم که معلق زدن و سگ از حلقه جهاندن و بندبازی را یاد بگیر تا از عمرت بهره ببری؟ اگر حرف مرا گوش نکنی، به خدا تو را در مدرسه اندازم تا آن علم بیهودی آنها را یاد بگیری و دانشمند شوی و تا زندگی در خواری و بدبختی و پریشانی بمانی و 1 جو هم درآمد نداشته باشی. رغبت شراب. پدر شخصی در چاه افتاد و مرد. او با جمعی مشغول شرابخواری بود. یکی از آنها آمد و گفت: پدرت در چاه افتاده است. او دلش نمی آمد که مجلس را ترک کند. گفت: عیبی ندارد مردان هر کجا بیفتند. آن شخص گفت: پدرت مرده است. گفت: به خدا قسم شیر نر هم می میرد. گفتند: بیا تا او را بیرون بکشیم. گفت: بیرون نکشیده هم 50 من وزن دارد. گفتند: بیا تا او را دفن کنیم. گفت: احتیاجی به من نیست. اگر طلاست من کاملا به شما اعتماد دارم. بروید او را دفن کنید. دلیل شکر. مردی خری را گم کرده بود. دور شهر میگشت و شکر میگفت. به او گفتند: چرا شکر میکنی؟ گفت: برای اینکه من سوار خر نبودم، وگرنه من هم امروز 4 روز بود که گم شده بودم. خانه مصیبت زده.
درویشی به در خانه‌ای رسید. مقداری نان خواست. دخترکی در خانه بود. گفت نان نیست. درویش پرسید مادرت کجاست؟ دختر گفت برای تسلیت به خویشاوندان رفته است. درویش گفت با این حال که من خانه شما را می‌بینم، خویشاوندان دیگر باید برای تسلیت به شما بیایند. گربه تبردزد. مردی تبری داشت و هر شب آن را در انبار می‌گذاشت و در را محکم می‌بست. زنش پرسید چرا تبر را در انبار می‌گذاری؟ گفت تا گربه آن را نبرد. زن گفت گربه تبر را برای چه می‌خواهد؟ مرد گفت ای زن ابله، یک تکه گوشت که به یک جو هم نمی‌ارزد را می‌برد. آن وقت تبری را که به 10 دینار خریدم رها خواهد کرد. در فکر بودم. کسی به باغ خود رفت و دزدی را دید که پشته پیاز بسته است. پرسید در این باغ چه می‌کنی؟ دزد گفت از راه می‌گذشتم، ناگهان باد مرا به داخل باغ انداخت. مرد گفت پس چرا پیاز کندی؟ دزد گفت باد مرا می‌برد، دستم را به پیازها می‌زدم، از زمین کنده می‌شدند. مرد گفت این هم قبول. اما چه کسی آنها را جمع کرد و پشتواره بست؟ دزد گفت به خدا من هم در همین فکر بودم که تو آمدی. تازه آمدم. شخصی در خانه مردی خواست نماز بخواند. پرسید قبله کدام طرف است؟ مرد خانه گفت من هنوز 2 سال است که در این خانه‌ام. از کجا بدانم قبله چگونه است؟ خواندن فکر. شخصی ادعای نبوت میکرد. او را پیش خلیفه بردند. خلیفه از او پرسید معجزت چیست؟ او گفت معجزه من این است که هرچه در دل شما میگذرد به من معلوم است، چنان که اکنون در دل همه شما میگذرد که من دروغ میگویم. پلنگ. تاجری زنی زیبا به نام زهره داشت. او قصد سفر کرد. برای همسرش لباسی سفید تهیه کرد و کاسه‌ای رنگ نیل به خدمتکارش داد و گفت هرگاه از این زن کار ناشایستی سر زد، 1 انگشت نیل بر لباس او بزن تا وقتی بازگشتم از حال او با خبر شوم. پس از مدتی تاجر به خدمتکارش نوشت چیزی نکند زهره که ننگی باشد، بر جامه او ز نیل رنگی باشد. خدمتکار پاسخ داد گر آمدن خواجه درنگی باشد، چون باز آید زهره پلنگی باشد. مسلمانی. به خطیبی گفتند مسلمانی چیست؟ گفت من مردی خطیبم، مرا با مسلمانی چه کار؟ عرق. کسی تابستان از بغداد می آمد. به او گفتند آنجا چه می کردی؟ گفت عرق می کردم. اهمیت گیوه. درویشی با گیوه در پا نماز می خواند. دزدی به گیوه او طمع کرد. گفت با گیوه نماز درست نیست. درویش فهمید و گفت اگر نماز درست نباشد گیوه که هست. عمر بعد از مرگ. ظریفی مرغ بریانی را در سفره مردی خسیس دید که 3 روز پیاپی بود و خورده نمیشد. گفت عمر این مرغ بریان پس از مرگ طولانی تر از عمرش پیش از مرگ است. فرزند بزرگان. زن طلحک فرزندی به دنیا آورد. سلطان محمود از او پرسید چه به دنیا آمده است؟ طلحک گفت از درویشان چه زاده می شود؟ پسری یا دختری؟ سلطان گفت مگر از بزرگان چه زاده می شود؟ طلحک گفت چیزی زاده می شود بی هنجارگوی و خانه برانداز.
تلقین مغرضانه. بین کدخدای و خطیب روستا دشمنی بود. کدخدا مرد. وقتی او را به خاک سپردند به خطیب گفتند تلقین او را بگو. خطیب گفت برای این کار دیگری را بخواهید که او سخن مرا از روی غرض می شنود. دزد بی تقصیر. استر طلحک را دزدیدند. یکی می گفت گناه توست که در نگهداری آن کوتاهی کردی. دیگری گفت گناه مهمتر آن است که در طویله را باز گذاشته است. طلحک گفت پس در این صورت دزد گناهی ندارد. به همین میخندم. شخصی مهمانی را در طبقه پایین خانه خوابانده بود. نیم شب صدای خنده مهمان را از طبقه بالا شنید. پرسید آنجا چه میکنی؟ مهمان گفت در خواب غلتیدم. صاحب خانه گفت مردم از بالا به پایین میغلطند، تو از پایین به بالا میغلطی؟ مهمان گفت من هم به همین میخندم. همه را بپوش. سلطان محمود در زمستانی سخت به طلحک گفت با این لباس نازک در این سرما چه میکنی که من با این همه لباس میلرزم؟ طلحک گفت ای پادشاه تو هم مانند من کن تا نلرزی. سلطان گفت مگر تو چه کرده ای؟ طلحک گفت هر چه لباس داشتم همه را پوشیدم. با اینکه نمیخوانم. شمس الدین مظفر روزی با شاگردان خود میگفت تحصیل باید در کودکی انجام شود. هرچه در کودکی به یاد گیرند هرگز فراموش نشود. من اکنون 50 سال است که سوره فاتحه را یاد گرفتم و با وجود اینکه هرگز آن را نخواندم هنوز به یاد دارم. سجده صبر. شخصی خانه ای را کرایه کرده بود. چوب‌های سقفش بسیار صدا می‌کردند. با صاحبخانه برای تعمیر آن صحبت کرد. صاحبخانه پاسخ داد که چوب‌های سقف ذکر خداوند را می‌گویند. مستاجر گفت خوب است اما می‌ترسم این ذکر منجر به سجود شود. دوستی نسیه. هارون به بهلول گفت دوست‌ترین مردم نزد تو کیست؟ بهلول گفت آنکه شکمم را سیر کند. هارون گفت من سیر میکنم پس مرا دوست خواهی داشت یا نه؟ بهلول گفت دوستی نسیه نمی شود. شوهر چهارم. زنی که 2 شوهرش فوت کرده بودند شوهر سومش رو به مرگ بود. برای او گریه میکرد و میگفت ای خواجه به کجا میروی و مرا به چه کسی میسپاری؟ شوهر گفت به 4. خواص نام آدم و حوا. واعظی بر منبر میگفت هر که نام آدم و حوا را بنویسد و در خانه آویزان کند شیطان به آن خانه وارد نمی شود. طلحک از پایین منبر برخاست و گفت مولانا شیطان در بهشت در همسایگی خانه آدم و حوا رفت و آنها را فریب داد. چگونه ممکن است در خانه ما از اسم آنها بترسد؟ قسم دروغ. از شیطان پرسیدند کدام طایفه را دوست داری؟ گفت دلالان را. گفتند چرا؟ گفت برای اینکه من از سخن دروغ آنها راضی بودم. آنها سوگند دروغ را نیز به آن اضافه کردند. اگر می توانستم. پاسبانان شب به مردی مست رسیدند و او را گرفتند و گفتند برخیز تا تو را به زندان ببریم. مرد گفت اگر می توانستم راه بروم به خانه خود می رفتم. بیا پایین.
اعرابی را پیش خلیفه بردند. او خلیفه را دید که بر تخت نشسته و دیگران پایین ایستادند. گفت: سلام بر تو ای الله. خلیفه گفت: من الله نیستم. اعرابی گفت: ای جبرئیل. خلیفه گفت: من جبرئیل نیستم. اعرابی گفت: الله نیستی، جبرئیل نیستی، پس چرا آن بالا تنها نشستی؟ تو هم بیا پایین و در میان مردم بنشین. تهدید. درویشی به روستایی رسید. جمعی از کدخدایان را دید که آنجا نشستند. گفت: چیزی به من بدهید وگرنه با این روستا همان کاری را می کنم که با آن روستای دیگر کردم. آنها ترسیدند و گفتند: مبادا که ساحری یا ولی باشد که از او ویرانی به روستای ما برسد. هرچه خواست به او دادند. پس از آن پرسیدند: با آن روستا چه کردی؟ درویش گفت: آنجا سؤالی کردم، چیزی ندادند. به اینجا آمدم. اگر شما نیز چیزی نمیدادید به روستای دیگری میرفتم. سرکه 7 ساله. برای بیماری سرکه 7 ساله تجویز کردند. او از دوستی خواست. دوستش گفت: من دارم اما نمیدهم. بیمار پرسید: چرا؟ دوستش گفت: اگر من سرکه را به کسی میدادم سال اول تمام میشد و به 7 سالگی نمیرسید. جزای گاز گرفتن. وقتی سگی مزید را گاز گرفت. مزید هم یکی از افراد شوخ زمانش بود. به او گفتند: اگر میخواهی درد آرام شود آن سگ را آبگوشت بخوران. مزید گفت: آنگاه هیچ سگی در جهان باقی نمیماند مگر آنکه بیاید و مرا گاز بگیرد. نیم عمر و کل عمر. نحوی در کشتی بود. به ملاح گفت: تو علم نحو خوانده‌ای؟ ملاح گفت: نه. نحوی گفت: نیم عمرت بر فناست. روز دیگر تندبادی آمد و کشتی میخواست غرق شود. ملاح به او گفت: تو علم شنا آموخته‌ای؟ نحوی گفت: نه. ملاح گفت: کل عمرت بر فناست. دوستان، متشکریم که تا پایان این حکایت با ما بودید. برای ما بنویسید که کدام حکایت از نظر شما جالبتر بود و اگر علاقه‌مندید قسمت‌های بیشتری از این حکایت‌ها رو ببینید حتما کانال ما رو دنبال کنید. حق یادتون.